به نام خدا. سلام بچه ها، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من رازی جتی هستم و امروز میخوام یه سوال از آزمون ورودی 4 محال براتون حل کنم. ببینید گفته که اگر x منهای y مساوی 3 باشه و x y 3 باشه، آنگاه حاصل عبارت زیر کدامه؟ ببینید بچه ها، هر موقع بهتون اینطور عبارت ها رو دادن، سعی کنید چی؟ گفته که اینجا x2 علاوه y2 رو میخواد، اینم 4xy رو میخواد. اینا معمولاً اعضای یک مربع دو جمله‌ای ان. حالا این از کجا فهمیدم؟ ببین x اینجا y، اینجا چی؟ x2 y2 باز 4xy. پس چی؟ من باید به یک طوری از مربع دو جمله‌ای برم. ببین بچه ها، اینا به توان 2 میرسونم. ببینن چی میشه. ببین x منهای y گفته که مساوی 3 هستش. حالا اگه طرفین رو به توان 2 برسونم چی میشه؟ x منهای y به توان 2 مساوی چی میشه؟ 3 به توان 2 یعنی 9. خب این میشه چی؟ جوابش 9. حالا x منهای y به توان 2 چی بود؟ جمله اول به توان 2 میشه x به توان 2 علاوه جمله دوم به توان 2 یعنی y به توان 2 علاوه یا منهای هر چی که اینجا هست اینو میارن اینجا میشه منفی 2 برابر جمله اول ضرب در جمله دوم یعنی 2 ضرب این جمله اوله، اینم جمله دومه 2xy علاوه. خب حالا این چی میشه؟ مساوی 9 میشه. خب ببینید x2 y2 اینم همینجا هست. ببینید اینجا xy 3، اینجا 4xy ما داریم 4 ضرب در xy دیگه xy اینجا 3 4 3 تا اینجا میشه چی؟ پای مخرج میشه 12 تا. خب ولی صورت رو از کجا به دست بیاریم؟ از اونجایی که اینجا x و y داده، من اینو به توان 2 میرسم که یه x2 و y2 داشته باشیم. حالا که اینو x2 و y2 داریم ولی اینجا وسطش منفی تو xy داریم، اینو باید از اینجا حذف کنیم. چطوری حذف کنیم؟ ببین xy رو میدونیم چنده؟ 3. پس به جای xy من 3 میذارم. میذارم چی؟ x2 منهای 2 xy چنده؟ 3 علاوه y به توان 2 مساوی 9. حالا دوباره 2 3 تا میشه 6 تا منفی 6. منفی 6 رو میارم اینجا که میشه x2 علاوه y2 مساوی است با 9. اینجا منفی 6 میاد چی؟ به علاوه 6 میشه 9 علاوه 6 میشه چی؟ 15. خب پس x2 علاوه y2 چی میشه؟ اینجا صورت میشه 15. پس صورت اگه بخوام اینو اینجا دوباره بنویسم x2 علاوه y2 مساوی 4xy. x2 علاوه y2 گفتیم که میشه 15. ولی 4xy 4 ضرب در xy چند بود؟ آفرین xy مساوی 3. پس 4 ضرب در 3. خب میشه چی؟ 15 12. آیا بین گزینه ها هست؟ بله، به همین راحتی.